این زمین خالی از کیست؟ از آن صفاکویسا. زمینش خار کرده است. نه گندم میکارد نه علف. برای همین بچه هایش عرق خور. خودش هم چند سال باز از قشاقی غم بیمار. چه صدقه همین خیل زمین شود ناشکر. این زمین را بینید. سبحان الله. این زنی قدر برحمتی زنت شریفه مانند است. این زن کی باشد؟ دختری ایشان نعمت الله خان به نزدیکی از شوهرش جدا شده آمده است. شما پدر او را میشناسید؟ ما شناسی دیرینه نان و نمک خورده. او را به من خواستگاری کنید. عبدالشکور وی صاحب 2 فرزند است. 10 بچه داشته باشد هم به خاطر رحمتی شریفه او را میگیرم. زیبی تو عبدالشکور یگان پری آچش موچک نکردگی. به من یگان خیل پری در کار نیست. من در سیمای این زن رحمتی شریفه را میبینم. این طور باشد بعد خدای کریم پالوان راست به خواستگاری میرویم. لیکن عبدالشکور تو از ماتم برای و ریش و بروتت را گیر. 3 سال ماتمداری کردی اکنون بس. همین باغ خودشان آباد کردگی. بسیار آدم مهنتی. بسیار باغ خیلی مهنت کردگی. به من هم بسیار معقول شد. آنها خودشان ساختگی همه این باغ رو. لیکن نمیدونم چه خیلی باغی خوزی نشد. السلام علیکم. و علیکم السلام. و علیکم السلام. خوش آمدند. مرحمت. نوری دیده. برکتی کار دوید. آمین. کشایش کار برای کار. الله اکبر. اکی نعمت الله، ما نزد شما برای مصلحت آمدیم. خیر، اگر مصلحت اینجا باشد، اینجا نباشد، مرحمت به خانه بفرمایید. مرحمت. شما دید خوب مصلحت باشد، مصلحت میکنیم. مرحمت. اگر اکی نعمت الله مصلحت خوب کردید. مرحمت. تشکر. این درختای و بعضی هاش ناشناندگی، بعضی هاش بر وقت.
بسم الله الرحمن الرحیم. بیاید مهمان هستید. مرحمت. بسیاری. من این خانه ما. خیلی میدونم. مرحمت بیا. اصل و زیق نشو دخترم، این روزها هم میگذرند. دادت آمد، باز چی گپ شده باشد؟ مشاره این لبای داده بالای کت جای ساز کن بچیم. مایلش مهمان می آید. خوب شده است حاضر. او بارک الله. توما پسر بیار حاضر. آزی در اینجا یک خونچه دیگر میسازیم. باز بیارم. بیار. مایلا. جلیل ویران نکن. جلیل کنی وای سقیره به پدر رو اینجا جغزن؟ مایلا. تو دیگر از نزد خانه ما نمیگذاری، فهمیدی سقیره؟ با این را همه میگذارم، کسی بینی ترسونگم رو. و چور جلیل روزه داده میده. باغی پس خم را خودتان آباد کردید گفته شنیدیم. برای کلخاس التماس کردن که مثل باغ خودم یک باغ سبزانم. ما هم نگفتیم. 4 سال باز در آنجا جنبیده گشتیم. این طور باشد شما یک مصلحت پرسیدنیم. خوش. صبح درختان انار را نیافته ایستادم. خشک می شود؟ نه، حاصل نمیدهد. دهه شما در بلندی جای گرفته است. انار را عموماً گراندن لازم در فصل زمستان. انار اصلاً درخت نازک است. بابای نعمت الله، شما یک آدمی بفیض، خوشطالع، بهودم مردم نمیگوید که از آدمی نقص باغ و از آدمی بد داغ. بسیار درست. اکنون وقت خیستن هم شد. برای نان و نمک منت دار. خیلی نگوید. مهمان نتای خداست. یک دعا. آمین. الحمدلله الذي أطعمنا وسقانا جعلنا من المسلمين آبادين مگان فی کل بلا. الله البته خبر میگیم. اینش هم حال میشونیم. کنی بی بسکات پش امورم دا تو دکتره که اصالکی شیرینکی کلولهکی اوچج.
چی شد؟ بچه های همسایه خونه ما نگذر میگویم. کدام همسایه؟ راه نمیدین، سونکم را گفتن، کتابهایم را دراندن، روچکم را شکستن. او بچه های کدام همسایه؟ کتاب ندارم کدام همسایه؟ با من گفت زن آخی و خانه هاشون سه این چی خیلی مردم باشند یک بچه ایمان چشم دیدن ندارن. رفتیم کنی نشون ده با من کدام همسایه باشد. پیش درو کنی. همسایه؟ هی همسایه السلام اپا. چی غیبت دغدغ داری؟ اچی با شما همون بچه هاتون نصیحت نمیکنید؟ یک نگاه کنید که پسری مرا چیکار کردند. نمیمونند که بیچاره از همین کوچه گذرد. خودش چی شد؟ او میگم چی که- گپ؟ او چی میگویی؟ میگم که سگی گیرنده بریم با وی در افتاده او رو زدند. میفهمید؟ همون جوانی مرگوتون رو نصیحت کنید. نمیشود می. بیوه خانه من به آمده تفلکانی مرا دوی بد نکن کی روزت را سیاه میکنم. هم زیری و هم پیشخیزی ها. او نگاه کنید جوانی مرگوتون چیکار کردن بچی منه. نصیحت کنید نمیشود می. چی میگویی که من برای همین یک بی پدر بچه خودم را رنجانم زنم؟ خوابت با آبگه طلاقی من رنگی تو بر این شجلاب نیستم. خدایا از همون پدر فرزندانم عقل جدا نشوم. اما تو با همین شجلابی و شتاقیت قطی یگانجا به روز نمیبینی. انا از آمدن 2 روز نشده حملیتان به جنجال فیغانی ینگت در آسمان روزی وی رو هم تو سیاه کردی. رفت گمگر شد دف شو خودش کسافت رفتیم پسرم به خانه میره. دیگر به خانه من قدم نمون. نفهمیدم رئیس. گفتی همین خیلی مصلحت شدگی. کاغذ شما رو نشان داد. 3 اسب برد رئیس. بر عوضش 26 گوسفند میارم گفت. هر 3 اسبی از دل بیرون جدا کرده دادم. با همین اسبی سفید چقدر شد رئیس؟ اگر میدادی میمردی. گوسفندو کنی پیش درو. برای 3 گوسفند جا تیار کرده موندم رئیس. پگاه میارم گفته بود. 3 روز گذشت و درکش نیست. وای متهم اول باید گوسفندها رو آورده در اینجا میماند، انا بعد اسبا رو از اینجا گرفته به خونه‌اش میبرد. گوش کن، یک تن نمونده همه‌اش رو گرفته میاری. مرد لفظش حلال. تمام. همه را حساب و کتاب کن، نتیجهش خوب شود. تو این دفعه به گپ من گوش میکنی یا نه؟ من داده دیگر شوهر نمی کنم. اصلا؟ ها داده. نه دخترم، شوهر میکنی. تو حالا جوان دشوار میشود. فرزندهایت از آب میکشند. من یک آفتابی سری کوه شده ماندم. عمری امروز پگاه دارم. راستی گپ به من هم دشوار. 3-4 سومی نفقه میگرفتگی هم نمیرسد. و این ماهانه تو هم کفایت نیست. بزرگ به همین سر لباس خودت میرسد. بچه هایت چی؟ و میگوین که کادان کاهش 2 ساله ناندانه نانش کودک صاف میکند. شکری بچه هایت. راستی گپ خود همین صدقشون شام از پگاه تا بگاه دهانشون میجنبد. وقتی آخر
دو خالتا ارد هم در یک ماه نمیرسد و با من هم مشکل دخترم. گپ همین. برای همین باز میگویم، تکرار به تکرار میگویم، تا اکنون فکری خانه و درت را کن دخترم. تو دخترم دیگر به گردن من بار نشو. ولی آدمی موفق اوضاع بهتر و مناسب ترش رو نمیابی. میترسم که از دست میرود. اوی پشیمان میشوی، افسوس کرده میمانی. اینجا دوشنبه، پایتخت ریسپوبلیکای سوویتی سوسیالیستی تاجیکستان. با خدا اپا پاری برین شدید. 100 کس دیوانه میکنید. السلام. ببخشید امکم رو جیغ میزدید؟ نیستند. در کجاند؟ با باغ رفتگی. باغتان در کجا؟ از قشلوق بیرون، انچه دور. کی میآیند؟ نمیدونم. میدونید چی؟ اون کس مرا خودشان جیغ زدن. من از راه دور آمدم. به خاطرتون بودگی است. 2-3 روز پیش آمده بودیم. ها بالای انامون صوفه نشسته بودیم. همان خوراکای با لذت پخته اتان حالا هم در یادم هست. میلش دروید. شاید حاضر خودشان هم بیایند. امکتان نباشد هم خانه اش هست کوید؟
نمیدونم این مرد رو با کجا شنونم. آخرین کت از خانه همسایه ها نمایان است. آنها چی فکر میکرده باشند؟ دوتاز دسترخوان کشادن به نزد این مردی بیگانه. بر قصد کار در خانه هیچ کس نیست. بهترش به خانه پدرم دروید. اوفه ایهای در خانه پدرم کی؟ مهمون. مهمون؟ وای چه خیلی مهمون عزیز بوده است که در خانه پدرم شناندی؟ ایستو؟ تو باز دادوی مهربان کوفته نآورده باشی؟ ینگه وای نیست. خیر نباشد کی رو به خانه آوردی؟ وای کیست؟ جهمندت؟ هی ایستو بو یگون نامعقولی کرده خانه حلالم رو حرام نکرده باشی؟ بعد تو گفته ایستادم من حاضر رفته میبینم کنی اون مهمونی آورده کیست؟ ها پهلوان کیستی؟ بیا خواهر. کیستی میگویم؟ در این خانه بی مردینه کتگی کرده نشسته ای؟ همراه مشرف آمدی؟ خواهر توبه کردمی در روزی روشن؟ خواهر من خواهر نگویه. چی من شما خواهر نگویتم موره؟ خزه جد زود باش خز عربت های کن. انا همون خیرچه ها با مادرشان مهربان اینجا بیا زودتر بیا کینا تماشا میکنی. بیا میگویم دویده بیا آخر شویاشت میبینی. چی؟ تزتر بیا اینجا بیا آخر نگاه کن